سلام. امروز میخوام در خصوص مانیتور کردن یک اوبونتو در خصوص مانیتور کردن یک اوبونتو برای شما صحبت کنم. چطور میتونیم یک اوبونتو رو، حالا چه سرور چه گرافیکال باشه چه ترمینالی باشه فرقی میکنه، توسط زابیکس مانیتورش کنید. تو سایت زابیکس قسمت دانلود که وارد میشید زابیکس پکیج رو انتخاب میکنید. از قسمت ورژن مورد نظرتون 6 رو من حالا چون نصب کردم انتخاب میکنم. اوبونتو 22.04 ایجنت رو انتخاب میکنم. این قسمت رو میام و کامندایی که اینجا برای من توضیح داده رو میام و شروع میکنم به اجرا کردنشون. قبل از همه اینا یک بار پیشنهاد میدم با یوزر روت وارد بشید که در طول نصب هیچ مشکلی برای شما پیش نیاد. کامند اول اجرا میکنیم. این کامند رو هم من کپی میکنم، پیست. بعد گفته بیا apt آپدیت رو بزن. بعد از اینکه آپدیتش تموم شد توسط کامند apt install zabbix-agent zabbix-agent رو نصب میکنیم. خب اینجا عموما سریع انجام میشه، منتها من اینقدر رو این دستگاهم کند شده که متاسفانه یه مقدار با تأخیر انجام میشه و یه خطای ریزی هم داشتی، مهم نیست. بهش میگیم که برو و zabbix-agent رو نصب کن. بعد از اینکه نصب انجام شد باید بیایید و داخل zabbix-conf یک سری تغییرات ایجاد کنید. بعد بیایید سرویستون رو استارت یا ریستارت کنید. من میام میگم nano etc zabbix.conf. اینجا میام داخل قسمت سرور. خب یه قسمتی داریم سرور. اینجا آی پی ماشین سرورتون رو وارد میکنید 192.168.58.141 اگه اشتباه نکنم. بله 58.141. خب این قسمت رو که اصلاح کردیم میریم به یه قسمتی به نام هاست نیم. هاست نیم هم این ماشین ماست. خب من میخوام که این ماشین با چه اسمی تو زابیکس نمایش داده بشه. میگم مثلا میخوام اوبونتو 64 باشه. حالا بسته نوع سرویستون، اسم ماشینتون، هر چیز میتونید انتخابش کنید. همین دوتا پارامتر رو ست میکنید، تمام میشه. گفته بیا سرویس رو یک بار ریستارتش کن. کپی پیست. بعدم گفته که یک بار بیا این رو اینیبلش کن که بعدها اگر ماشین ریست شد این کار کنه. تا اینجای کار فکر نمی کنم مشکلی باشه. ما تمام تنظیمات رو درست انجام دادیم به نظرم. میایم داخل کنسول زابیکس، یوزر ادمین، حالا پسورد همون پسورد پیش‌ورزه، ذخیره کن. خیلی خوب. وارد کنسول زابیکس شدیم. قسمت کانفیگوریشن هاست. البته هاست من اشتباه خوندم، ببخشید. کرییت هاست رو میزنی. میگه اسم ماشین چی باشه؟ من میگم میخوام اوبونتو 64 باشه مثلا. میگه از چه تمپلیتی میخوای استفاده کنید. تمپلیتاتون رو میتونید بیاید اینجا انتخاب کنید. تمپلیتی که من میخوام استفاده کنم لینوکس با zabbix-agent. در چه گروهی میخواید قرار بدید؟ مثلا ویرچوال ماشین ها و لینوکس سرور ها. و توسط ایجنت میخوام مانیتور شه. اینجا از شما آی پی همین ماشین کلاینت شما رو میخواد، یعنی آی پی ادر شو که بگیری 58.149. من این رو کپی میکنم میذارم اینجا 58.149. DNS من ندارم، استفاده نمی کنم. الان اگر جایی رو اشتباه نکرده باشم این اوبونتو اضافه شد. availability همچنان خاموشه. شروع میکنه به ترای کردن توسط ارتباط برقرار کردن با zabbix-agent. در صورتی که zabbix-agent درست پاسخ بده این سبز میشه. حالا اگر یه مدتی میخواید سبز نکنید بهتره که بیاید روی دیسکاوری کلیک کنید، این ستاره تیک بزنید، اکزیکیوت رو بزنید. این شروع میکنه همین لحظه. این اینترولش رو 1 ساعته و همین لحظه شروع میکنه به ارتباط برقرار کردن با ماشین مورد نظر. اینجا چند لحظه صبر میکنیم باید سبز بشه. بعد از اینکه سبز شد میریم قسمت
اون تو ویدیوی بعدی شاید توضیح دادم. من میخوام یه ویدیو دیگه ادامه این بذارم برای اینکه شما بیایید و حالا توسط همین zabbix agent یه سری مثلا پارامتر پاس کنید به zabbix سرور. به فرض وضعیت دیسکتون رو اینجا حالا به طور مثال df-h که بزنید، اینجا داره میگه دیسک ماشین ما 74%. تو ویدیو بعدی من بهتون نشون میدم چجوری میتونیم این پارامتر دقیقاً همین عدد رو بفرستیم برای zabbix و zabbix این عدد رو بخونه، در صورتی که مثلا از 80% گذشت برای شما آلارم بده. هرچند که داخل خود تریگر و آیتم های zabbix فکر میکنم به طور پیش‌فرض این مانیتور میشه، ولی مهم نحوه مانیتور کردنه. من چند لحظه این ویدیو رو پاوز میکنم تا این zabbix ثبت شد خودش. ببینید این الان دیگه ثبت شد و مانیتورینگ این آغاز شد. در صورتی که پرابلم داشته باشه اینجا نمایش میده قسمت لیتست. آره یک پرابلم zabbix سرور مهم نیست. لیتست دیتا رو نگاه کنیم. تو لیتست دیتا هاست اوبونتو رو من اینجا می نویسم اوبونتو 64 اوبونتو 664. چرا اسم اشتباه زدم جایی؟ اوبونتو 664. خب شروع کرده به واکشی دیتا از طریق zabbix agent و داره دیتا رو میگیره. این تا همین جای کار کفایت میکنه. شما الان تونستی به همین راحتی zabbix میتونه بیاد و ماشین اوبونتوی شما رو مانیتور کنه. ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت بذارید، ممنون میشم و به دوستاتونم معرفی کنید.